الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران، پدران و مادران و خواهران عزیز، الله مهربان همه شما را در پناه رحمت و عصمتش نگهبان باشد و خدای مهربان تمنیات و مقصودها و مرامهای شما را با فضل و کرمش حاصل بگرداند. و از الله مهربان خواهان او هستم که خداوند گذشتگان شما را رحمت و مغفرت کند، بیماری ها تان خدای مهربان شفای کامل دهد و به دردهای شما را الله مهربان همچنان صحت و سلامت نگه بدارد. و الله مهربان مشکلات هایی که سراسر عالم فرا گرفته است، خداوند از بالای جمله بندگانت دور بگردان و خدای مهربان همه ما را از غضبت، از مشکلات همیشه نگهبان باش. خدایا تو توانایی، تو قادری، برای همه ما بندگانت توفیق عطا کن، محبت و اخلاص هامون به سوی دینت زیاد بگردان. البته بسیار رفتارهای زیش داریم، گفتارهای زیش داریم، خصلت‌های بی‌نهایت پست و بد داریم. خدایا با فضل کرمت از این خصلت‌های رذیله، از این رفتارهای رذیله خدایا ما را نجات ببخش. خدای مهربان ما را از زمره مسلمان‌های بگردان که چگونه ای که حبیب تو محمد صلی الله علیه و سلم فرمود بهترین مسلمان نفری هست که از دست و زبانش کسی آزار نمی‌یابد. خدای ما را از زمره همان مسلمان ها بگردان. خدایا بدبینی را، خدایا بد گفتن، خدایا نیت های بد را از قلب های ما دور بگردان. خدایا الفت را، مهربانی را، احترام را برای انجام دادن ما در بین یکدیگر توفیقش را خدایا نصیب ما بگردان. الله مهربان به آن چیزی که الحال میشنویم توفیق پایبند شدنش را نصیب ما بگردان. خدایا این ملک تاجیکستان ما را باز هم آباد، باز هم زیبا بگردان. الله مهربان در این ملک ما، در این سرزمین ما بندگانی هستند که برای پیشرفت این ملک، برای آبادی این سرزمین سعی میکنند، تلاش دارند، زحمت میکشند، مهنت میکنند. خدایا در پناه رحمت و عصمتت این گونه بندگانت را نگه بدار. خدای مهربان این ملک ما را، این سرزمین ما را از جمیع آفتها، از جمیع چشم آدمای بدخواه خدایا حفظ بفرما. الله مهربان از همه خیلی و خیلی نعمت بلندی که ایمان است، باوری به ذات تو هست، بندگی تو هست، خدایا هم در زمانی حیات بودن مان پایبند این بگردان و وقتی که این دنیا را هم که پدرود میگیم خدایا با این عقیده سالم، با این عقیده درست دنیا را پدرود گفتنش هم نصیب ما بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمین یا رب العالمین. برادران و خواهران عزیز، که چگونه که من پیشترم
برای شما گوشزد کرده بودم که این کانال گویم یا شبکه گویم به نام نور تیوی که ما با اینها دائم سوال و جواب، زحمت ها و مهنت هایی که اینها دارن و از ما وقت هایی را که جدا میکنن به اینها مراجعت کنین. انشاءالله من برای شما خدا خواهد وقت جدا میکنم و سوال هاتون جواب میگم. از فرصت های بسیار مناسب استفاده برده خواستم بعضی دلالت هایی که علمای دین جمع نمودن و در کتاب ها درج کردن تا ما از اونها خوانیم و استفاده بریم و تا اینکه بعد این دنیا را پدرود گفتن به آن چیزی که خواندیم و به آن چیزی که شنیدیم عمل کردن و آخرت مانه و خانه قبر مانه آباد کنیم و همچنان عزت و قدری را که در این دنیا ما و شما دارا بودیم این عزت و این قدر را در عوض این پایبند شدن سخن این دانشمندها برادران عزیز ما در دنیایی که در پیش داریم آخرتی که در پیش داریم پیدا کنیم. حقیقتا برادران عزیز و گرامی حضرت مولانا می گفت جانور فربه شود لیک از علف، آدمی فربه زیز است و شرف. جانور فربه شود، آدمی فربه شود از راه گوش، جانور فربه شود از حلق نوش. یعنی بعد گوش کردن ها، بعد شنیدن ها برادران عزیز مراد از فربگی این معرفت ما بلند شدن و زیاد شدن میفهموند. از این لحاظ منم از این لحظه ها استفاده برده و خواستم که از این سخن دانشمندها به سمع شما رسانم و شما گوش اندازین و موافق آنچه را که میشنوین از خداوند توفیق عمل کردنش هم طلب کنیم. آمده است که این القبر ینادی کل یوم 5 مرات. همین قبری که ما و شما برادران عزیز خانه آخرت میگیم یا آخران مکان ما و شما خانه قبر هست، اگر نصیب ما کرده باشد هر روز میگد از همین قبر 5 ندای 5 صدای بلند میشید است. این چی صدای، این چی آوازی هست؟ یک قبر میگفته است یقول انا بیت الوحده فحمل مونسا و هو قراءة القرآن. یکم میگفته است ای مردم، ای کسانی که امروز عمر شما مقصد باقی هست، ای کسانی که امروز در بالای این زمین رفت آ دارین، شما دانید که من خانه تنهایی هستم. برای آنکه شما خودتان را در این خانه تنها احساس نکنین و در این خانه شما غمگین نباشین و در این خانه شما مقصد ذلیل خوار نباشین، برای این اول ندای قبر این است در دنیا قرآن را زیاد بخوانید، یعنی تلاوت قرآن زیاد کنید. علال خصوص برادران عزیز این ماهی که ما در پیش داریم، پیامبر نازنین من در این ماه یک بار قرآن تا به آخر با همراهی جبرائیل میخواندند و با یکدیگر میشنوانیدند. زنده هاست. باز این ماه هم برای ما بسیار ماهی مناسب است. دوم میگفته است انا بیت التراب فحمل الی فراشا و هو عمل صالح. دوم میگفته است که
من خانه خاک هستم. قبر میگفته است شما میگفته است برای آنه که اگر این زیر پاتون خاک نباشد شما برای خودتان مقصد از بالشت ها و از کرپه ها و از آن چیزهای ملایمی که جسم شما در او راحت کند، اگر شما خواهید که خانه قبر شما با این تبدیل شود، شما عمل صالح را زیاد بیارید، پایبند عمل های صالح باشین، اونها با همین بالشت ها و کرپه ها و با این راحت ها تبدیل می شوند و شما در خانه منم که خانه خاک باشد شما اینجا هم راحت و لذت میبرید. دیگر میگفته است که انا بیت ظلمه فحمل سراجا و هو الصلاة فی اللیل. میگفته است من خانه ظلمت هستم، خانه ای که در من روشنایی نیست، خانه ای که در من روشنی نیست. اگر شما خواهید که اینجا روشنی پیدا شود، اینجا اگر نور پیدا شود، شما همراه خودتان نمازهای شب بیارید. یعنی هر کسی که اگر نمازهای تهجد دارد، نمازهای شب دارد، قبر میگفته است که این روشنایی خانه من از حساب نماز شب است. چهارم برادران عزیز و گرامی میگفته است انا بیت الافاعی والعقارب فحمل التریاق و هو الصداقه و بسم الله الرحمن الرحیم و احراق الدموع. میگفته است قبر میگفته است که من خانه مارها هستم، من خانه کرمها هستم. شما اگر خواهید که همراه خودتان تریاق بیارید، یعنی همون دارویی که در مقابل اینها ایستادگی هستند که به شما کرمها و مارها و آن ضررهایی که در این داخل است به جسم شما نرسد، شما همراه خودتان سه چیز بیارید. یکی صدقه داشته باشین، یعنی دستی سخا داشته باشین. دوم کلمه بسم الله الرحمن الرحیم را بسیار گویید و از ترس خدا آب چشم بریزین. اینها در داخل قبر شما را حفظ میکند از این مارها و از این ضررها و از این کرمهایی که در خانه من هست. پنجم برادران عزیز قبر میگفته است انا بیت سؤال منکر و نکیر فاکثر علی ظهر لا اله الا الله محمد رسول الله. بین اخیران چی میگفته است؟ میگفته است من خانه سؤال فرشته منکر و نکیر هستم. شما خواهید که اگر از این منکر و نکیر، یعنی از مشکلات، از سؤال و جواب، از عذاب اینها اگر خواهید نجات یابین، در دنیا در پشت من زیاد گوید لا اله الا الله محمد رسول الله. وقتی اینها که از شما زیاد گفته شد، شما حتما گفتن از سؤال منکر و نکیر آزاد میشوید. الله مهربان برادران عزیز همتون حفظ کند. در کجایی که باشین خدای مهربان در پناه رحمت عصمتش نگهبانتان باشد و همیشه بی درد و بی غم باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.